بالاخره آیفون 16 که معرفی شد، بله. قیمتش توی بازار ایرانی که تحریمه و رجیستر نمیشه خیلی مهمه. آیفون های دیگه هم به تبع چون آیفون 16 معرفی شده قطعا قیمتشون بالا پایین داشته. حالا این که چنده، گرون بخریم یا ارزون، قرار امروز تو آلفاتک بهتون بگیم. سلام به آلفاتکیای عزیز، من امیرم. منم مجید. خیلی خوش اومدید به ویدیوی جدید خودتون. اگه جدید هستید بالا کانال مثل همیشه گزینه سابسکرایب رو بزنید، این ویدیو رو لایک بکنید و اگه نظری چیزی هم داشتید تو کامنت ها دمتون گرم بچه‌ها. خیلی ممنون بابت تک تک حمایتتون. امیر، آیفون 16 که معرفی شد قیمتشو که دیگه بچه‌ها میدونن از $799 پایه آیفون 16 128 گیگ بله. تا میره تا 1600 700 دلار قیمت 1 ترابایتی آیفون 16 پروی مکس. حالا وقتی آیفون معرفی میشه، البته کلا برای بقیه برندها هم همین جوریه دیگه، ولی خب برای آیفون بیشتره. وقتی گوشه جدید معرفی میشه، گوشه قدیمی معمولا توی سرش میخوره یا به اصطلاح قیمتش میاد پایین و از اون طرف ما شاهد کاهش قیمت سری‌های قبلی و از اون طرف افزایش قیمت سری جدیدی که تازه اومده. این که یه چیز خیلی واضحیه. حالا آیفون 16 میگن که قرار رجیستر بشه، ولی من دلم خوش نیست. ولی خب الان اومده و قیمتایی که آورده قیمتای بالاییه. اما اول کار رو 130 تومن اومده و الان هولوش 100 تومنه. ولی خب آیفونای سری پایینتر تغییر قیمتی نداشتن، یا مثلا سری 13 اونجوری تغییر قیمت نداشته، یا بعضیش اومده پایین بعضیش رفته بالا. آیفونایی که الان ما میخوایم بخریم، چه دست دوم چه غیر دست دوم، چنده امیر؟ امروز برامون بگو، راحت شسته رفته، با خیال راحت بخریم، بدونیم آقا تو پاچمون نکرده. اولین گوشی که شما دیگه میتونید بخرید و دیگه کمترین ارزش خریدی که توی آیفون های کار کرده داره رو بخواید تهیه بکنید، سری ایکسه که اونم فقط حافظه 256 گیگش که رو هولوش 13-14 تومن میتونید تر تمیزش رو پیدا بکنید و ازش استفاده بکنید. دیگه کمتر از این لول سمت 7 و 8 و اینا نرید. تو هم لول خودش دیگه اگه خواستید مثلا میتونید SA2020 رو تهیه بکنید که اونم باز پیشنهاد نمی‌کنیم، چون یه گوشیه که هم مشکلات سخت افزاری داشته و هم طراحی آنچنان جدید و عجیب غریبی نداره، همون بدنه آیفون 8 و فرقی نمیکنه. حالا قیمتش هولوش بخوایم بگیم مثلا SAO هولوش همون دیگه 10 تومن 11 تومن، دیگه بیشترش واقعا ارزشی نداره. سری بعدی هم که می‌خوایم واسهتون بگیم XS که دیگه iOS 18 رو ساپورت میکنه، که دیگه بزرگترین گوشی و کم قیمت ترین گوشیه که میشونی شما بخری و ارزش خرید داره. هولوش قیمتی که داره تر تمیزش تر تمیزش که دیگه یعنی بدونی درش باز نشده و اینجور چیزا، هولوش 19-20 تومنه. دیگه باز بستگی به رنگش و طرف که مثلا آقا چقدر استفاده کرده و اینا، هولوش 19-20 تومنه که دیگه واقعا بیشتر ارزشش اصلا نداره. حتی 21,000 تومن شد اصلا بگی من نمیخوام. این قیمتی که ما بهتون میگیم ماکسیمم چیزیه که شما میتونید تهیه بکنید و خب هرچی که شما سایکل باتریتون و سلامتش پایین‌تر باشه میتونید قیمت پایین‌تر تهیه باشه. بله پایین‌تر. سری بعدی آیفون هایی که الان کار کردنش خیلی توی بازار هست و توی دست هر کس بوده معمولا تمیزه، چون آنچنان اینکه آنچنان استفاده نکردن، نه که منظور اینه سال ساختش کمه، ازش مراقبت کردن. معمولا کسایی که این سری رو داشتن ازش مراقبت کردن. سری 11 مخصوصا 11 معمولی ها واقعا تر و تمیز خیلی خوب توش پیدا میشه که هولوش قیمتش از 128 تا 256 رو هولوش 22 تا 24-5 تومن تو بازار پیدا میشه. دیگه حالا بستگی به رنگ و ضربدیدگی یا اینا دیگه قیمتش بالا پایین میشه. 11 پرو و پرو مکس هم که خب سریای بعدشه. 11 پرو که دیگه آقا گوشی خوب اپل بوده و پرفروش هم بوده، چون پرفروش بوده حداقل توی ایران، پس تر و تمیزش خیلی از اون طرف داغونش هم خیلی هست. حالا نمیخوام اشاره مستقیم بکنم به گوشی من، بله، ولی خب گوشی خوبیه واقعا. الان کمترین گوشی که شما بخوای بخری و ارزش خرید داشته باشه و امکانات خوبی داشته باشه سری 11 مخصوصا 11 پرو. حالا سری 11 رو ما زیاد پیشنهاد نمی‌کنیم یا پرو مکس رو مثلا اونجوری زیاد پیشنهاد نمی‌کنیم، ولی 11 پرو نه، خدای گوشی خوبی بوده. البته کسی که گوشی خوش دست دوست داره و قیمتی هم که
هست براش دیگه 256 تر و تمیزش سالم باشه یا هولوش 25 26 تومن میشه تا 27 تومن هم قیمت گذاشت دیگه. اون بعد دیگه لا کاغذی باشه که حالا من خودم تا یه ماه پیش بود یه مشتری اومد خدای خیلی لا کاغذی بود، همون 27 تومن قیمت روش میخوره و گوشی خوبی ارزش خرید خوبی داره. مکسش هم که دیگه رو همون 28 29 تومن قیمت میخوره، آنچنان تفاوتی پرو و مکسش با هم ندارن، در حد نهایتا 2-3 تومنه. سری 11 سری بود که اپل نوآوری کرد و این 3 دوربینه ها رو آورد رو کار. اول خیلی باش مخالفت میکردن اما وقتی اومد تو دست نشست دیدن که چقدر خفن و خوشگل بوده. سراغ سری بحث برانگیز 12 میخوایم بریم. سری 12ی که با اومدنش حاشیه‌های لبه کرو سری 11 رو برداشت و تخت گذاشت و خب خیلی پرطرفدار شد، خیلی پرفروش شد، ولی خب یه سری مشکلات داشت. سری 12 معمولی، سری 12 پرو خیلی مشکلات داشتن، از جمله مشکل اسپیکر، از جمله پریدن آنتن، از جمله فیس آیدی و مشکلات برد شارژ، خود شارژ و سوکت شارژ مشکلات خیلی زیادی داشت. برای همین اینجا توی آلفا تک ما پیشنهادش نمی کنیم، چون معمولا از 10 نفر که بخوای یه آمار در نظر بگیری 10 نفر آیفون 12 پرو داشتن، معمولا 5-6 نفرشون مشکل دار بودن و قطعا بردنش تعمیر. شاید هم مثلا بگی که آره نه من فقط باتری عوض کردم، ولی خب تو بازنشی شما نمیتونی متوجه بشی این گوشی چیز جای دیگه‌اش تعمیر شده یا نه. ولی خب 12 پرو مکس هایی که توی بازار هست اونا گوشی‌های خوبیه و معمولا خوب بوده و کسی باش مشکلی نداشته و قیمتی هم که روش گذاشته میشه توی بازار هولوش 34 تومن 35 تومنه که بیشترش میگم ارزشی نداره دیگه. ما ته قیمت رو براتون میگیم که دیگه اگه ارزون تر بود قطعا برید حواستون باشه چکش بکنید، همون فیلمایی که براتون گذاشتیم آیفون دست دوم میخوای بخری چجوری چکش بکنی، و اگر بیشتر بود واقعا گرون فروش ولش کن تموم شد رفت. و اما سری 13 که مغروم به صرفه ترین سری و هنوز هم یکی از بهترین خریدها دقیقاً برای ما ایرانی است. قیمتش تا قبل از معرفی سری 16 رو 43-44 بود، گاهی بعضی وقت 45 هم معامله میکردن، اما قیمتی که الان ما میخوایم بهتون بدیم رو رنج 41 میلیونه که کار کردش هم روی 34-33 اینا میتونید پیدا بکنید که تر تمیز باشه. 5-6 تومن آره و هنوز هم میتونه گزینه مناسبی باشه واسه کسایی که میخوان یه آیفون به نسبت جدید بخرن. البته تا دیگه نهایتا دیگه تا آخر مهر ماه یا اواسط آبان دیگه ته تش، چرا چون دیگه نیست دیگه، وارد که نکردیم، توقف تولید هم شده و همه دیگه ریپک میشن. عین 13 پرو مکس ها. سری 13 پرو مکس هم که خب همون جور که میدونید ویدیو قبلی براتون گفتیم این گوشی‌ها ریپک رفرش یا اصلا کلا طرف نو خریده دست دومش رو بری بخرید و نوش که دیگه با پک خود آک باشه نات اکتیو باشه به اصطلاح نیست و شما قیمتی که بخوای بذاری رو 13 پرو 128 که اصلا نرید سمتش، چون فقط 13 پرو 128 اصلا نرید سمتش، معمولا کسی نخریده. 256 که هست توی بازار هولوش 60 تا 65 تومن قیمت میخوره دیگه، نهایتش همون 65 تومن 13 پرو و دیگه بیشترش ارزش خرید نداره. سری پرو مکس هم باز میگم چیزی که هست توی بازار دست دومه معمولا، یعنی من خودم باشم به شخص دست دوم ترجیح میدم به اینکه مثلا اکتیو شده باشه، ریپک باشه، رفرش باشه، دست دوم بیشتر ترجیح میدم و این دست دوم باتری هلسش رو چنده؟ رو 80. خب اگر دیگه خیلی کم استفاده کرده باشه نزدیکای 90، وگرنه غیر ممکنه که 2 سال دست بوده دیگه، نمیشه که تو 2 سال 10% اصلا کم نکرده باشه از هلسش. و قیمتی که روی 13 پرو مکس میشه بذاری رو 256 هولوش 75 تومنه، از 70 تا 75 تومنه و شما میتونی گوشی خوبی بگیری دستت. ولی خب این وسط یه سری گوشی ها هستن که قیمتش از اینی که ما گفتیم بالاترن، اینا به خاطر باتری هلس کمتره که البته باید حواست باشه که چی نکرده باشن، پروگرامش نکرده باشن. یعنی چی؟ یعنی درصدشو نبرده باشن بالا که شما فکر کنی آره این گوشی اصلا استفاده نشده. اینو با حواستون باشه که تا 80-85 تومن هم معامله میشه سر پرو مکس و از اون طرف سر پرو هم همینطور. ولی خب چون پرو کم فروش بوده و تو سری زیاد خورده همون 65 تومن براش کافیه و زیادش هم هست. میخوایم بریم سراغ سری 14 و سری 15 و سری 16.
16 که اصلا ریجیستر نمیشن. سری 14 بیشتر مکسش داخل ایران پرفروش بود. حالا یه تعدادی هم پرو بودن که ما امروز قیمت مکسش رو بهتون میگیم، یه هولوش قیمت پرو هم بهتون میدیم. 14 مکس که دیگه حداقل باید 256 رو تهیه بکنید. گوشی اوکیه، تر تمیز خوب، دست دوم شما میتونید رو هولوش 50 تومن یا نهایت دیگه خیلی زیاد تا 54 تومن اینا بری سراغش رو پیدا بکنی و سری پروش هم یه 5 6 تومن باهاش اختلاف داره. 256ش مثلا اونو اگه 50 تومن باشه اینو دیگه 43 44 اینا میتونید پیدا بکنید و تهیه بکنید. معمولیش هم که اصلا خیلی کم بود داخل بازار ایران، اونقدرم نفت چون 13 بودن دیگه گفتن همه میریم سمت 13 چون ما که میخوایم 2 دوربین بخریم میریم رجیسترشو میخریم. سریای 15 که با این طراحی خوشگل و تیتانیوم و رنگ نچرال قشنگش که اومد توی بازار و وزن خیلی خیلی سبکش و اون ایبای 14 هم که پوشونده بود و نمیشکست و مقاوم بود و با اون دوربین بی‌نظیرش بازم ریجیستر نشد و قیمتی که روی این سری میخوره که هنوز نوش داخل بازار هست و شما میتونید آکشو بخری، سری 15 معمولی 2-3 تومن از سری 13128 گرونتره، یعنی 44-5 تومن هست و سری 256ش اولوش 50 تومنه و اون اختلاف 10 تومنی سری 13 رو نداره چون 13128 و 256 اولوش 10 تومن اختلاف داره. 15 پرو مکس حافظگی 256 هم که دیگه موقعی که اومد از 75 اینا داخل بازار بود که الان میتونید رو 65 تومن تهیهش بکنید و اگر رجیستری واسهتون مهم نباشه واقعا مقرون به صرف است و گوشی خیلی خوبی هم بوده، درجه 1 بوده. حالا دیگه همین 65 هم کوچیک هم خیلی سبک اصلا انگار نه انگار گوشی دست اصلا انگار بعدی من خیلی خوبه نسبت بهش دارم. پرو مکس هم که دیگه خب دیگه یکی از بهترین گوشی‌ها بود در حالی که بزرگه، خیلی خوبه، خوش دسته، سبک، امکانات خیلی خوبی هم داره، رجیستر فقط نمیشه. قیمتی که هست روی این گوشی هولوش 75 تومن تا 80 تومن هم بعضن قیمتش هست، ولی خب الان یه مقداری الانی که ما داریم براتون آمار میگیریم امروز 8 درسته؟ امروز که 8 ما بخوایم حساب بکنیم الان ساعت مثلا 2-3 ظهر باشه 2-3 ساعت دیگه قیمت عوض میشه و ممکن الانم با این وضعیتی که دیروز پیش اومد خیلی قیمت یهویی رفته بالا، مخصوصا سری 16 و هیچ حساب کتابی نداره. ولی خب میگم یه عرفی دستتون باشه دیگه، مثلا ما میگیم 65 تومن طرف نیاد 75 تومن به تو بفروشه و بگه آره گوشی تمیز بود دیگه 1 تومن بالا پایین اینجوری دیگه نباشه و قیمتی هم که روی پرو مکس ها میشه بذاره همون 75 تومن تا 80 تومنه، ولی خب رو همون رنج 75 تومن بیشتر میچربه چون سریای 16 که میخوایم الان قیمتشو براتون بگیم اختلافش یه چیز منطقی میشه. بریم به جدیدترین گوشی اپل و سری 16 و پرو مکس. سری 16 اوایلی که اومد روی 70 تومن بود، بعد اومد 65 تومن و 60 تومن. الان چقدر امیر؟ 66 هفت. سر چقدر؟ سر 2 روز قیمتش 6-7 تومن اومد روش و به خاطر این اتفاقات چند روزه که هم در جریان هستید و سری پرو مکس واقعا ارزش خرید دارن. برامون بگو چقدره؟ سری پرو 16 حافظه 256 ZA شو ما میتونیم رو قیمت 85 تا اما 86 و 7 شما در نظر بگیرید میتونید تهیه بکنید. اما مکسش رو بخواید بگیرید روی بالای 100 میشه دیگه. هولوش قیمتش 102 تومنه، 256 و 512 تا 117 تومن بالا میره. این قیمتایی هم که بهتون گفتیم واسه یه مثلا گرونترین رنگش بود دیگه، این تهش بود. دیگه اگه بخواید مثلا رنگای دیگه شو بگیرید ممکنه مثلا قیمت دیزرت تایتانیوم. آره دیزرت تایتانیوم. بریم سراغ سری 17. آره سری 17 250 میلیون معامله شده و سری معمولیش 300 تومنه. نمیدونم چرا معمولیش بیشتر از پرو مکسشه ولی خب اینجوریه که ویدیو فاش معلوم نیست.
قیمتایی که براتون معرفی کردیم، معرفی که نکردیم، قیمتایی که براتون گفتیم این بود که آقا بفهمی توی بازار چه خبره، نخوای بری هی سایتا رو زیر و رو بکنی، زنگ بزنی، بری در موبایل فروشا، نمیدونم اینجا که ما اصفهانی، بری احمدآباد، بری فردوسی، این چند میگه اون چند میگه، الکی وقت تو بذاری و اگر قصد خرید داری و یا حتی قصد فروش گوشی داری، این قیمتایی که ما بهت گفتیم قیمتای عرفه. حالا شما میخوای گرونتر بده یا میخوای ارزونتر بده، اونش دیگه به ما ربطی نداره، ولی اگه میخوای بخری باید حواست جمع باشه، چون وظیفه مایی که اینجا نشستیم اینه که آقا حواسمون باشه کسی تو پاچه شما چیزی رو نکنه، حالا چه مرغوبیته چه از نظر قیمت. خیلی دوستتون داریم، خیلی عاشقتونیم، مرسی از تک تک حمایتاتون. برامون بنویسین آقا این قیمتا که گفتین نه خیلی زیاد بود، نه خیلی کم بود، حتما برامون کامنت بذارین، چون واقعا تنها چیزی که به ما انرژی میده اول کامنته، بعدم لایکایی که کردید، بعدم سابسکرایب. خیلی دوستتون داریم، سابسکرایب یادتون نره، حتما زنگوله رو روی آل بذارید، بفرستین این ویدیو رو و این چنل رو برای دوستاتون که اونها سابش کنن. دمتون گرم، عاشقتونیم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.